سلام دوستای عزیز، خوش آمدین با چینل آشپزی با دخت پروانی. خدا کنه که جور و صحتمند باشین و از بلاها دور باشین. امروز برای شما ویدیوی متفاوت و آشپزی متفاوت آماده کردم. خدا کنه تا آخر این ویدیو با ما باشین و ببینین چی آشپزی کردم و چی جاهایی را برای شما نشان میدم. و همچنان ما جاهای تفریحی استرالیای جنوبی رفتیم که به شما کمی ویدیو هم گرفتم نشان میدم که چی جاهای دیدنی در استرالیای جنوبی. ما موتر ون کرایه کرده بودیم یا که گفته میتونیم کاروان از اونا کرایه کرده بودیم. اونا خیلی راحت بود، داخلش همه چی مجهز بود، آشپزخانه، اتاق خواب و حمام و تشناب همه چی داشتن. و همچنان اونا را هم برای شما معرفی میکنم که یک موتر ون چی چیزهایی داخلش است. دوستای عزیز، اگر شما استرالیا یا اروپا هستین از این موترها استفاده کنین و خیلی با فامیل هایی که میخواین جاهای تفریحی برن، اینا خیلی آسان است و خیلی خوب راحت هم است. قسمی که میبینین اینجا کاروان پارک است که ما یک شب یا دو شب خود را اینجا سپری میکنیم. اینجا همه فامیل ها همراه کاروان خود آمده و یک شب دو شب خود را اینجا برای تفریح سپری میکنن. دوستای عزیز، قسمی که گفته بودم که ما برای شما کاروان نشان میدم و این هم موتر کاروانی که داخلش همه چی مجهز است. و یک آشپزخانه کوچک داره که اینجا همه چی آماده است. این هم اجاق گازش است. این هم داش. نل آب و یخچالش هم آماده است. این کوچ رو که میبینین اینا تخت خواب هم درست میشه. و این هم حمامش. و همچنان منزل بالایش هم یک تخت خواب داره. و این هم داخل که درایور میشینه. دوستای عزیز، این هم طرز تهیه کباب داشی که برای شما آماده کردم. خدا کنه تا آخر این ویدیو با ما باشین و ببینین که ما کباب داشی را چه قسم درست میکنم. مواد لازم برای کباب داشی که ما لازم داریم نمک، پیاز، تخم مرغ، گوشت چرخ کرده، نیمه از مرچ دلمه و مرچ خشک، بادنجان رومی و مصالح کباب می باشد. گوشت چرخ کرده را داخل یک ظرف کلان انداختم و موادهای خشک را هم داخلش انداختم. حال پیاز را داخل پیاز ساز مندازم و
اونا را خوب خرد میکنم. پیاز خرد شده را داخل یک قاب میندازم و پیاز باقی مانده را هم همین قسم نرم میکنم. این پیاز ساز که است خیلی آسان است، از رنده یا تسله کرده خیلی آسان است. من همیشه از این پیاز ساز استفاده میکنم. پیاز ها خرد شد، اونا را میگیرم همراه دیست خوب آبش را جدا میکنم و داخل مواد میندازم که آب نداشته باشه. اگر آب داشت کباب ما زیاد آب میکشه و خوب کرسپی نمیایه. همه پیاز ها آبش جدا شد و حال مرچ دلمه که داشتم اونا را داخل پیاز ساز میندازم و 2 تا بانجان رومی را داخلش میندازم. اینا را هم از پیاز ساز میکشم. و همچنان اینا را مثل پیاز آبش جدا میکنم که آب نداشته باشه. حالا اینا را آبش جدا میکنم. موادش تمام شد. اینا را همراه دیست خوب ورز میتونم که همه مواد داخل گوشت چرخ کرده یک جای شوه.
یک تا تخم مرغ داشتیم، اونا را هم داخلش انداختم. حالا اینجا پتنوس داش گرفتم، روغن کمی میندازم و همه جای پتنوس روغنی میکنم که کباب زیرش نسوزه یا نچسبه. گوشت کوفته را داخل پتنوس خوب نازک اوار میکنیم که زیاد دبل نباشه که به خاطر خام میمانه. بعدا اینا را میمانم و داش روشن میکنم بر 5 دقیقه که اینا گرم بیایه و درجه داش را هم 150 ماندیم. و همچنان برای نیم ساعت یا 45 دقیقه داخل داش میمانم که خوب سر و زیرش پخته شوه و برای شما نشان میتم که چه قسم آمده. بعد از 20 دقیقه اینا را چک کردم که پخته شده یا نه. اگر پخته نشده بود اینا را دوباره 20 دقیقه دیگه هم میمانم. بعد از 40 دقیقه یا 45 دقیقه اینا آماده شده که نوشیجان کنیم. دوستای عزیز، این هم کباب داشی که درست کردم و بچه های منتظر کباب داشی بود. خیلی مانده هم شده بودن، از پیاده گشتی آمده بودن. دوستای عزیز، یک جهان تشکر که مرا حمایت میکنین و لایک کامنت میکنین و من هم منتظر نظریات و پیشنهاد شما دوستان عزیز هستم و شما را به خداوند یکتا و مهربان میسپارم. خداوند یار و نگهدار شما.